من به این همه کفش عادت ندارم. عادت میکنی. باشه دیگه خرید بسته، میشه بریم خونه؟ یعنی الان بریم؟ باید بریم لباس رو بخریم. اگه نخریم مامان بزرگ خونه رامو نمیده. اینو امتحان کن بعدش بریم. خوشت اومد؟ لطفا شما بگین کدوم رنگ مناسبه. خب واسه ولیمه معمولا رنگ روشن انتخاب میکنن. اینو ببینید رنگ کرمه، سبز روشنم هست، خاکستری هم هست. اینم ببینید قربان، رنگ صورتیه. اینم قشنگه. از اینا خوشت اومد یا نه؟